به نام خدا. سلام خدمت همه دوستان عزیز. من محسن شابالایی هستم و بدون هیچ مقدمه‌ای میخوایم بریم این آموزش رو با هم شروع کنیم. اولین کار برای شروع بازی سازی در یونیتی دانلود هاب یونیتیه که ما قصد داریم این هاب یونیتی رو بدون کرک کردن و با استفاده از لایسنس خود یونیتی دانلودش کنیم و انجامش بدیم. خب برای این کار اولین کاری که میکنیم داخل گوگل یونیتی تیریدی رو سرچ میکنیم. دومین گزینه‌ای که میاد دانلود یونیتیه. اینو که بزنیم تو این قسمت یه گزینه داریم به اسم دانلود یونیتی هاب. اینو میزنیم، میبینید که پنجره دانلود باز میشه. حدود 52 مگابایت. دانلودش رو شروع میکنم. یه چند ثانیه طول میکشه تا این دانلود تموم بشه. خب دانلود انجام شد. از همینجا اجراش میکنم. I agree و در درایو C پروگرام فایل یونیتی هاب اینستال میکنیم. یونیتی هاب میخواد ران کنه. اوکی، ران بشه، هیچ مشکلی نداریم. احتمالا اومد اینجا دسترسی اینترنت میخواد، اونم میدیم بهش. باش، هیچ یونیتی ندارم من و همونطور که میبینید هیچ پروژه‌ای هم نیست. لاگین هم نیستیم. اصلا نیاز به لاگین کردن نداره، چون لاگین کردن یونیتی نیاز به تحریم شکن داره و ما نمیخوایم ازش استفاده کنیم برای لاگین کردن. اصلا نیازی هم نداریم. اولین کار و مهمترین کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که لایسنس یونیتی رو فعال کنیم. لایسنس یونیتی داخل این چرخ دنده ستینگ این قسمت لایسنس منیجمنت یه دکمه داره اینجا، مانوال اکتیویشن. اینجا که نگاه میکنید من نسخه پرسونال یونیتی رو لایسنسش رو دارم، ولی اصلا مهم نیست. این دقیقا همین کاری که من کردم برای فعال سازیش میخوایم با هم انجامش بدیم. این مانوال اکتیویشن رو با هم دیگه میزنیم. اینجا یه پنجره باز میشه، Save License Request. یعنی ما یه فایل ایجاد میکنیم رو سیستممون که یه درخواست لایسنس به یونیتی بدیم. اینو که بزنیم از ما میخواد یه جا اینو ذخیره کنیم. من میذارمش رو دسکتاپ که دیده بشه. Unity lic.alf اسمشه. ذخیره میکنیم. الان رو دسکتاپ من باید باشه این فایله. خب برمیگردیم داخل هاب. نگاه کن اینجا یه آدرس داره licenseunity.com/manual. اینو که بزنیم هیچی برامون باز نمیکنه. چرا؟ چون این آدرس برای ما فیلتره. برای این کار باید چی کار کنیم که اینو بتونیم لایسنس از یونیتی بگیریم و نخوایم یونیتی اونو کرک کنیم که در آینده تو پروژه همون به مشکل بخوریم، نتونیم پکیج‌های یونیتی رو استفاده کنیم. برای این کار چند تا راهکار وجود داره. یکی این که DNS های سیستممون رو عوض کنیم که الان این کار رو نمیخوام بکنم چون با اون احتمال زیاد مشکل میخوریم، چون DNS ها رو تشخیص میده و نمیذاره این کار انجام بشه. ما مجبوریم از یک تحریم شکن استفاده کنیم تا بتونیم این کار رو انجام بدیم. یک بار از این کار استفاده میکنیم. برای این کار یه افزونه‌ای داره گوگل کروم به اسم ستاپ VPN. اونو میخوایم دانلودش کنیم و ازش استفاده کنیم. گوگل رو باز میکنم مجددا.
افزونهای گوگل اکستنشن هستن. نگاه کن اینجا دارم اکستنشن ستاپ وی پی ان. اولین گزینه رو که بزنیم این پنجره برای ما باز میشه. ستاپ وی پی ان لایف تایم فری وی پی ان. اد تو کرومو میزنیم، اد اکستنشن. اینجا رو نگاه کنیم نصب شد و خودش این پنجره رو باز کرد. الان داریمش. میریم تو اکستنشن هامون، more tools extension. ببینید اینجا برای من اومده. خب بعد از نصب این افزونه لازمه که اینجا نشونش بدیم که بتونیم ازش استفاده کنیم. روی این گزینه اکستنشن میزنیم و پینش میکنیم. پینش که بکنیم این بالا میاد. خب باید یه ایمیل و پسورد داشته باشیم تا بتونیم ازش استفاده کنیم. برای همین باید یه اکانت بسازیم. برای اکانت ساختنش هم خیلی ساده است. یه ایمیل و دوباره هم پسورد رو میزنید. هر پسوردی دلتون خواست. لازم نیست حتما پسورد ایمیلتون باشه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین یه لینک به ایمیلتون میفرسته. اون رو باید تاییدش کنید تا بتونید ازش استفاده کنید. یه چند ثانیه صبر کنیم. اوکی شد. نگاه کنید من با این آدرس ایمیلم یه اکانت ساختم. حالا اینو میزنم، ایمیل رو اینجا وارد میکنم و رمزی که زدم ساین این میشه و سرورهای این VPN برامون فعال میشن. حالا از هر کدومش خواستین میتونید استفاده کنید. من از سرور هلندش استفاده میکنم و به همین سادگی کانکت شد. خب اینو میبندیم. نگاه کنید این صفحه لایسنسی بود که ما میخواستیم. احتمالاً برای اولین بار لازم باشه یه بار داخل یونیتی ثبت نام کنیم. خب نگاه کنید نمیذاره اول لایسنس بگیریم. باید حتما یه اکانت داخل یونیتی داشته باشیم که با این VPN میتونید این کار رو انجام بدین. چون ما الان یوزرنیم پسوردی نداریم اینجا باید یه دونه بسازیم. روی این گزینه کرییت وان میزنیم. ایمیل، پسورد، یوزرنیم و اسمتون اینا رو هم باید قبول کنید تا بتونید یکی بزنید. اینجا میزنید ربات نیستیم. اینم تیکش خود. حالا هرچی خواستیم من یه دونه میسازم با همون آدرس ایمیلم یه دونه میسازم. پسورد، یوزرنیم و همینم میذارم برای اسمم. اینا رو هم تیکاشو باید بزنیم. یه چند ثانیه تحمل میکنیم. این اوکی شد. میگه یه دونه ایمیل برات فرستادم. ایمیلمون رو باز میکنیم. این آدرس ایمیل رو باید کانفرم کنیم تا یونیتی ما رو بشناسه. یه بار دیگه باید بگیم ربات نیستیم طبق معمول. الان اینجا وارد میشیم. پسوردمون ساین این. پسورد رو اشتباه زدم.
وارد شد. ما این به این صفحه اصلا نیازی نداریم. ببینید که اسممو نوشته، یوزرنیمو نوشته، بعد حتی لوکیشن هم که هلند انتخاب کردم هست داخلش. ما اینو کار نداریم. ما یه بار دیگه میریم داخل هاب یونیتی و این لینک رو میزنیم. اومد یونیتی اکتیویشن الان برا ما هستش، قسمت منوال اکتیویشنش. اینجا یه دکمه داره به اسم براوز، اینو که بزنیم داخل دسکتاپمون اون فایل رو ذخیره کردیم. این فایل درخواستمونه به یونیتی از داخل سیستممون. اینو میزنیم میاد اینجا. این فایل اوکی باشه یه تیکه سبز کنارش میخوره، نکست رو میزنیم. خب حالا میگه که شما چه مدل یونیتی میخواین، یونیتی پلاس یا پرو میخواین یا یونیتی پرسونال. پلاس که حتما باید خریداری بشه و یک لایسنس از یونیتی دریافت بشه که ما اینو نمیخوایم. بعد یونیتی پرسونال ادیشن رو میزنیم. 3 تا گزینه داره اینجا. میگه که شما یک شرکت یا یه مکان خاصی هستین که میتونید با یونیتی در سال بالای $100,000 درآمد داشته باشین، یا همون شرکت یا فرد خاصی هستین که میتونید زیر $100,000 درآمد داشته باشین. شما اینو میتونید بزنید. یا یه فرد معمولی هستین که بعضی وقتا برای دلتون بازی سازی میکنید. حالا هر کدوم از این دوتا رو بزنید اوکیه. من این گزینه سوم رو میزنم، نکست رو میزنیم. ببینید فایل لایسنسش رو یونیتی به ما داد به همین راحتی. اینجا توضیح داده که چجوری از این لایسنس استفاده کنید. من حالا براتون انجام میدم. این فایل رو دانلودش میکنیم. بکنید اینجا دانلود شده، تو این فولدر برا من هست. اینو کپیش میکنم میارمش روی دسکتاپ که دم دستم باشه. میریم داخل هاب یونیتی، اینجا نکست میزنیم. اینجا به ما میگه آدرس اون فایلی که الان دانلود کردیم رو من بده. ما روی دسکتاپ این گزینه است. اوپن میکنیم، کانفرم میکنیم و تمام. تا 24/10/2021 نگاه کن، امروز 24/10/2021 من این لایسنس رو گرفتم و مطمئن باشید هست. نگاه کنید اینجا میگه لاگین کنید. ما نیازی به لاگین نداریم دیگه. یک بار برای همیشه اونجا لاگین کردیم و یونیتیمون فعال شد. الان اومد این گزینه Your license successfully activation. اینا نگاه کن اصلا باز نمیکنه. حتی ما چون فیلتر شکنمون یه افزونش روی کروم، فقط روی کروم میتونیم استفاده کنیم. اصلا اینجا نمیتونیم استفاده کنیم. خودش بعد از یه مدتی بسته میشه. یا الان اوکی شد. خب حالا میخوایم دیگه بریم سراغ نصب یونیتی. این قسمت هم به نظرم یکم طولانی شده. من ویدیو رو قطع میکنم. تو قسمت بعدی نصب یونیتی رو با هم دیگه انجامش میدیم.